بدبخت مترا نگفتیم که این محله هوی بخه در جاکو دیگه تو نخه ما که گفت زدو مرا نگاه که حیوان فهمیدی پدناله بر رئیست بگو که من وای مکنه. چی گفته ایستاده شما؟ با طرفی که واهمه دارید؟ جورا من دوم خودا کردم. اکا جان نغزین سوزین تینجین بردم که فرزندو خونه همه طرفه تینجه اکسی میفوره که دوله میگیری چی میگیری گرفتن گیر اکا جان اینجا محله خطه چیگه پس اینجا ها؟ شوکت چی شد شوکتی ترسانچک؟ کمی پیش واهمه داشتی کو؟ اکا استغفرالله یک بار همین روی نورانی مرا نگاه کن نخواد من واهمه کنم اکا جان خاموش باش با پایت یک تیر میپرانم تو که عقلت بسرت آید. اکا به خدا التماس اکا جان خیلی نکو در نامت مرم اکا به خدا تو فیلم ما کد دین خریدم کد 250 مجدادگی نیست اکا در نامت مرم اینا پروندیا پوچه من چلوغ شد امی چی فایده میگیری اکا التماس اگر یگون زمینه پمینه داشته باشی بیا برام موقع چابک پابک کنم این فایده میشه وقتی نه کمیسر مراد شوکت یک بار سرت را در بلا نگذار سرت را یک بار در بلا نگذار اکای مراد چی وای ما داری بچه هم کاری همین مرده که من خودم حل میکنم چی دخالت میکنی خاموش باش حل میکرده است تو در این حیات چی رو حل کرده ای اکای مراد مرا گوش کنین همین گپایی که شما گفتیستین در این محله عیبه به خدا اکا گوش کن شوکت با سرت بلا نخر اگر با سرت بلا هم آمد به من زنگ نزن به همین من رقمای تر ندارم حیوان به من زنگ نزن رنگی کلتکیلس گبزا توبه شوکت کارهای بیمانی نکن با چنین کارت سر در بلا میماند اگر به بلا هم گرفتار شدی مرا زنگ نزن فهمیدی؟ آنها کمیسر گپای برادری مرا گفتی؟ توبه استغفرالله خوش آمدی اکای کانون من خوش آمدم ولی این کاری کرده ای تو خوب شد مگر ها؟ چی شد؟ آخر تو سنم رو دوست نمی داشتی؟ من سنم رو دوست می دارم اکای کانون پس چرا با بالای من را برآمده فریاد زده گفتی که سیرم رو دوست می دارم؟ اکای کانون خطا شده است من سنم رو دوست می دارم چه خیل خطا آخر چه خیل خطا همه این محله درباره این گپ زده ایستاده است باز مادرت دعوتنامه توی رو تقسیم کرده ایستاده است اکنون من از این مشکلی چه خیل می برایم اکای کانون هجری تو اکنون سیرم رو دوست نمی داری دوست نمی دارم اکای کانون باید را بر وقتر نگفتی هجری قریب بود که دلم میزد میمردم چرا تنجیس اکای کانون اکای کانون من اکنون دلی سنم رو چه خیل به دست میورم هجری آن کار آسان است به عهده من سپار من هر دویتان رو در یک دل جای میکنم ای جانی من شیر بچه من قول بیده قسم خور چه خیل قسم هجری چه خیل قول گپی ما خودش قول است ای خدای خدا باز قسم میخوردم خدا از شما راضی باشد اکا جانم انشالله میشود ای مرک چیکار کرده ایستاده ای؟ اگر کانون دیوانه فهمد که پولها رو گرفته ایم هر دویمون رو پلیس میکند نه میفهمد نیم ساعت پس پولها را برده در جاش میمونیم در آخر این 10 میلیون اکای شوکت 40 میلیون میکنه در آخر ها یکی پولها رو از دست دهیم چی؟ تو گپا نمیفهمی ها؟ تا وقتی که ما در کانون دیوانه کار میکنیم از می دختر شما دا میتیه یگان کار کرده باید ما خود ما شیف شویم بیدار شو هم بسر ما نگون بلا بیه کلتکیلس آمده ما رو نجات میدیه راحت باش تو رو نجات میدهد و ما رو میکشد تو زیغ نشو من دستر قولت آمده فاتحه میخونم
گوشکو پیش کازینو در اومدن باید ما تو رد کنیم فهمیدی؟ برکتی بازی دیگه میشه ایسی رو از روی من نه ترس انا ایره بلندی تقدیر میگم ای با چه خطه به دست بگی چه کدی؟ جمع که پلو را تشکر برای بازی ما اکنون میخیزیم همین خیلی نخیزیم سامی بیشی جوته 5-6 میلیون دیگه کار کنیم با میریم سید احمد بکش بچه همه سمها رو گذاشتی؟ تیگر آرام من میدونم این عبت هم رو میبریم تزو کرال دارم اینه دست ما بسیار زور آمده است ایوا ایوا شوخی ها شوخی ایوا ایوا ما مردیم نه مردیم زنده ایم سراسیما نشو حضرتو اینه کلیتوی بینتلی ایستا برادر تو کیستی کجا میروی؟ نزد رحیمی سوارچیک میروم کجا؟ بلا زند برادر؟ چی شد؟ بخدا ما ماشین نمیتونم التماس برادر و پول مولا همه جا بگیری گوش نشونه ماشین نگیره که کانون ما را بخدا نمیتونم ماشین یک ماشین داره مگر این رو بگیری بعد ما چی خل بگرده اکی ماشین جالا بخدا خودت ماشین داری نکنم یا ماشین ما را بگیری التماس بسیار گپ نزنید کلید را دهید کلید رو گذار با بالای پیست حالا کلید رو گذاشتی ما رو نکشید سامی بلا بزند سامی نمون ماشین که کانون بکشد کانون پرسم هم میگم سامی مون ماشین شوکت باز که مربازی ها؟ خدا بی شما هم که مردکای داشتگی یا ماشین همو بکشی اینجا چیکار میکنید ها؟ تو کی هستی باز؟ به من گفتن که اینجا بازی کلان است خواستم بختم رو بسنجم کمیسر مراد برای نجات دادن این آمده است نجات داد میتیا این بچه اوچه یا نجات داد میتیا راست ترمال میبرن حالا بی دیر مانده برادر امروز بازی تمام شد تا من تمام نگویم هیچ چیز تمام نمیشود بجا شو مرکز در مکان حادثه هستم آماده اینها را برید فهمیدم سردار علاقه تمام کانی بجایت گذار سمی تورت فایده مون کرد کمیسرم شوکت و سمی خاک پایتان شود اولا برای ما رو نجات دادن از شما منت داریم کمیسرم بعدن با بیعقلی نکنی ما و سمیرم بر زندانی کنی درست شوکت باز که مربازی کردی ها باز که مربازی کردی این چندون بار است این چندون بار است ها چخیل چندون بار مراد کمیسر این یکم بار است شوکت با من در باره قمر گپ نزن از راستی که سرم حالا بسیار ویران است خدا جزایت را دهد تو دیگر اصلاح نمیشوی کی رفت جون
вазъият бисёр муташинниш аст. ба худо ёрдам накунӣ мекушам. وای شوکت تو مگر با من فایده میاری که با میزی قمار میشینی؟ ба худо ҳамин маротиба охирин бор, охирин. بس کن شوکت، از برای خدا بس کن. برای نجات تو من چیکار کردم؟ همچون ایمان اومده آدمان رو خانه کردم، موشزن شده بعد این برآمده موش خوردم. من دیگر چیکار کنم؟ اما تو هیچ با عقل نمیشه. برادرم باز به خاطرم اومد. پولهایتان را برگردانده گیرید. یعنی ما رو حاضر به امنیت نمیبرید کمیسر؟ خاموش باش. پولهایی که از کنعان دیوانه گرفتید باز پس گردانید. بخشش کمیسر، ولی شما از کجا میدونید که این پولهای کنعانی دیوانه است؟ دیگر از کی میگرفتید ها؟ البته از کنعان دیوانه. راست میگی به خدا، ما دیگه کی میگیریم؟ اخی با شما پولا رو جمع کنیم، سمی یاردم کو جمعش کنیم. بگی 100 میلیون جمعش کنیم. شد ایستید. ها؟ پولهای خودتان را گیرید. زیادش حرام است.